دوستای خوبم سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این سالاد سزار خوشمزه رو با یه مرغ رژیمی توی هواپز درست کنیم. یادت نره که کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله هم بذاری روی آل. بریم که شروع کنیم. کاهوها رو خورد میکنم و 2 تا سینه مرغ رو از وسط نصف میکنم. روشون کیسه فریزر میذارم و با بیفتک کوب میکوبم تا نازک شن. مرغا رو تو کاسه میریزم و روشون زعفرون دم کرده، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، پول بیبر، پودر سیر، یه قاشق ماست و نصف لیمو ترش میریزم و آروم زیر و رو میکنم. مرغا رو میذارم یخچال 1 ساعت استراحت کنم. کف هواپز کاغذ روغنی میذارم و سینه های مرغ رو روش میچینم. روی مرغا یکم روغن اسپری میکنم و نمک میزنم. میذارم با دمای 170 درجه به مدت 8 دقیقه بپزه. بعد 8 دقیقه مرغا رو برمیگردونم و یکم روغن اسپری میکنم. میذارم اون طرفشونم 8 دقیقه بپزه. 2 تا نون تست دارم که مکعبی خوردشون میکنم. کف هواپز کاغذ روغنی میذارم و نون تستا رو با دمای 150 درجه 5 دقیقه میپزم. مرغا که آماده شد اونا رو برش میزنم و میرم که یه سس خوشمزه درست کنم. 4 قاشق ماست، 1 قاشق سس مایونز، نصف لیمو ترش، 1 قاشق روغن زیتون، نصف قاشق شیوید، نمک و فلفل سیاه و پودر سیر رو همه رو تو کاسه میریزم و با هم مخلوط میکنم. برای اینکه سسمون رقیق تر بشه یکم آب میریزم و خوب هم میزنم. کاهوها رو تو ظرف میریزم و مرغا و نون تستا رو روش میچینم. گوجه گیلاسیا رو میچینم و حالا نوبت کاپاریسه. تو آلمان به کاپاریس کاپرن میگن که همه فروشگاه‌ها دارن. تو ایرانم میتونید از همه هایپرمارکت‌ها تهیه کنید. حالا روی سالادم سس میریزم و بعدشم پنیر پارمسان میریزم. سالاد سزار خوشمزه ما آماده شد. با این روش سینه‌های مرغ اصلا خشک نمیشن و بافت خیلی نرمی دارن. حتما درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. دوستای خوبم مرسی که تا آخر این ویدیو همراه هم بودین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایکش کنید و کامنت انگلیسی بذارید. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.